سلام، سروشم. بازی چایناتاون رو میخوام بهتون معرفی کنم. یه بازی 3 تا 5 نفره، رنک 369 اوورال، 253 استراتژی و 77 فامیلی گیم. البته امروز 27 آبان 1403 هست. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. صفحه بازی که محله چینیه‌های آمریکا هست، از شماره 1 تا 85 شماره گذاری شده. 85 قطعه زمین توی این محله چینی‌های بازی هست. پول‌های بازی از اسکناس 10,000 تایی داریم، 50,000، 100,000 و 200,000. توی این بازی هم یه نفر باید بانکدار باشه. مهره ها یا توکن های بازیکن ها که در 5 رنگ مختلف هست. بازی از 3 تا 5 نفره هست. زرد و سفید و قرمز و صورتی و سبزش رو که گذاشتم بیرون. و تمام این 85 قطعه زمین سند دارن، کارت های سند همین زمین ها، 85 تا. کارت بازیکن شروع کننده، تایل های مشاغل که از عدد 3 داریم، 3 و 4 و 5 و 6 که تعدادش هم اگر بخوام بگم هر عددی روی هر تایلی هست به اضافه 3 میشه تعداد اون تایل از اون مدل شغلی که توی بازی هست. کارت های راهنما که هر بازیکن یکی میگیره و دو طرفه هست، هر دو طرفش هم کاربرد داره. این کل اجزای بازی بود. صفحه بازی یک سال شمار یا دور شمار هم داره که با این مهره از سال 1965 تا سال 1970 6 راندی هست که بازیکن‌ها باید بازی کنن. روند هر دور بازی به این صورت هست که میخوام بهتون بگم. هر بازیکن تمام توکن‌های رنگ خودش رو در اختیار داره. تمام تایل‌های مشاغل رو توی این کیسه سیاه رنگ قرار میدیم. کارت راهنمایی که بازیکن‌ها گرفتن 2 رو داره که هر دو روش خیلی مهمه و قابل استفاده است. این روی که الان میخوام بگم راندها رو نشون داده، نوشته که از راند 1 تا 6 توی 6 راند بازی یا 6 سال بازی چه تعدادی کارت و تایل شغل به بازیکن‌ها میرسه. برای راند اول حالت 3 نفره یه عدد 7 نوشته با رنگ قرمز ممیز 5. 7 یعنی تعداد کارت هایی که هر بازیکن از کارت های سند به صورت رندوم دریافت میکنه. کارت های سند همگی بر میخورن. راند اول برای حالت 3 نفره 7 تا کارت به هر بازیکن داده میشه، 4، 5، 6 و 7. و عدد 5 یعنی که 5 تاش رو باید نگه داره، 2 تاش رو دیسکارت میکنه. بر چه اساسی باید این کار رو انجام بده رو الان میخوام براتون بگم. توی این بازی باید بتونید زمین‌های مجاور هم رو، زمین‌های همسایه رو به صورت مجاور عمودی توی یک راستا داشته باشید تا بتونید درآمد بیشتری کسب کنید. بر اساس این عددهاتون رو نگاه میکنید، سندها رو، و تصمیم میگیرید که کجاها زمین برای خودتون بردارید. راند اول فقط زمین‌های مجاور براتون مناسبه، ولی از راند دوم به بعد کلکلی که بین بازیکن‌ها میفته برای زمین گرفتن باعث میشه که شما برید زمین‌های اطراف بقیه بازیکن‌ها رو هم بگیرید که بعداً بتونید با معامله کردن با اون بازیکن‌ها پول خوبی ازشون به دست بیارید. و پس 2 تا رو دیسکارت میکنید. اون 2 تا کارتی که نمیخواید رو روی دسته کارت‌ها قرار میدید. همه بازیکن‌ها از 72 تاش رو برمیگردونن اینجا و برای راند بعدی این مجدداً بر میخوره. همه اینها دوباره بر میخوره و راند بعدی، حالا راند دوم نوشته 6/4. هر بازیکن 6 تا دریافت میکنه و 4 تاش رو برمیداره، 2 تاش رو برمیگردونه، دیسکارت میکنه. به همین ترتیب تا پایان بازی دیگه همین عدده هست، 6/4. ریتی هست که بازیکن‌ها کارت دریافت میکنن و کارت نگه میدارن، بقیه‌شو دیسکارت میکنن. برای حالت 4 و 5 نفره هم عددهای متفاوتیه که توی این جدول کامل دارید میبینید. وقتی که این اتفاق افتاد، هر راند بازی بازیکن‌ها کارتاشون رو گرفتن و
دوتاش رو پس دادن، هر بازیکنی زمین هایی که گرفته با توکن های رنگ خودش علامت گذاری میکنه. زمین شماره 14 مثلا الان دست من هست، زمین 14 رو میذارم، 26 رو میذارم. اینها رو باید 34 باید برای خودتون علامت گذاری کنید که مشخص بشه کدوم زمین ها رو الان شما دارید. زمین 48 و 54 آخرین زمین 54. به این ترتیب حالا این کارت ها رو خود دفترچه بازی گفته بذارید کنار، ولی خب من پیشنهاد میکنم سندهاتون رو نگه دارید که اگر یه موقع دست خورد روی اینها و جابجا شد هر کسی مالکیت زمینهاش مشخص باشه و بتونین روی زمیناتون ادعا داشته باشین. میتونید سندها رو برای خودتون نگه دارید. و بعد از این مرحله باید برید سراغ این بگ و عددی که روی همین کارت توی هر راند به رنگ قرمز نشون داده تعداد تایل های شغل هست که باید از کیسه بیرون بکشید و برای خودتون نگه دارید. به عنوان مثال برای بازی 3 نفره راند اول 7 تا کارت شغل رو، تایل شغل رو برای خودتون در میارید و مقابل خودتون قرار میدید. به این ترتیب 7 تا رو مقابل خودتون قرار میدید. الان 6 تاست، یکی دیگه باید در بیارم. وقتی که همه بازیکن ها این چرخید و این کارت های شغلشون رو دریافت کردن، میرسیم به مرحله معامله. توی مرحله معامله هر چیزی قابل معامله هست. زمین میتونید معامله کنید، میتونید زمین از یه بازیکن بگیرید، میتونید زمین ها رو با هم معاوضه کنید، یه زمین بدید یه زمین دیگه بگیرید. تو این معاوضه کردن ها میتونید پول سر بدید، پول سر بگیرید. مثلا بگید این زمینه رو من میدم به شرط اینکه 10,000 تا پول بهم بدید. یه چیزی که باید میگفتم توی چیدمان اولیه پول بود که هر بازیکنی ابتدای بازی 50,000 تا پول داره، 50,000 دلار، یعنی 5 تا اسکناس 10,000 تایی هر بازیکن اول بازی پول دریافت میکنه. اینم جزء چیدمان اولیه بود که یادم رفت بگم. و پس میتونید توی معامله کردن ها زمین با زمین، شغل میتونید با شغل عوض کنید، شغل با زمین عوض کنید. بگید من حاضرم مثلا شغل لاندری رو بدم، خشکشویی رو بدم، به جاش اون زمین رو ازت بگیرم. میتونید یه زمین رو فقط با پول بخرید، یعنی بگید من اون زمینتون میخوام با این مقدار پول. به هر حال باید با همدیگه بازیکن ها صلاح برن و معامله ها انجام بشه. زمانی که تمام معامله ها انجام شد توی یک دور بازی، یعنی دیگه کسی معامله نداشت و پیشنهادی نداشت، میرسیم به مرحله قرار دادن شغل ها روی زمین هایی که مربوط به خودتون هست. هر زمینی رو که دوست داشتید مال خودتون هست میتونید توی شغل ایجاد کنید. شغل هایی که دارید رو توی زمین هاتون قرار میدید. به این ترتیب اینو اینجا میذارید و توکن مربوط به خودتون رو هم روش قرار میدید. معلوم میشه که این مغازه الان متعلق به چه کسی هست. بعد از پایان همه معامله ها میرسیم به فاز درآمد، کسب درآمد بازیکن ها. هر بازیکنی، حالا برگردیم روی این کارت راهنما، قسمت پشتش بر اساس مغازه هایی که توی محل چینی ها داره پول به دست میاره و این جدوله از 1 تا 6 داره، یعنی از 1 تایل شغل تا 6 تا تایل شغل کنار هم و 2 قسمت داره، قسمت اینکامپلیت و کامپلیت، یعنی ناقص و کامل، که الان کامل براتون روی این نقشه توضیح میدم که هر کدومش به چه صورت بهتون درآمد میده. وقتی که شما 1 تایل یک جا دارید به صورت تکی، این میشه یه دونه مغازه که درآمدش برای شما، یک مغازه تکی هر جای شهر، 10,000 دلار هست. یعنی پایان این سال شما بابت این 10,000 دلار درآمد کسب میکنید. و بریم برای عدد 2. اگر شما 2 تا مغازه مثل هم کنار هم داشته باشید، الان این مغازه جواهر فروشی هست، اگر یه جواهر فروشی دیگه هم کنارش داشته باشید متعلق به شما باشه، پایان این سال شما بابتش 20,000 تا دریافت میکنید. و برای از 3 تا 6 دیگه 2 قسمتش مهم میشه، این کامپلیت و کامپلیت، که الان کامل با مثال براتون توضیح میدم. خب 3 کامپلیت یعنی چی؟ 3 اینکامپلیت یعنی چی؟ 3 کامپلیت برای مشاغلی هست که روش عدد 3 درج شده، یعنی مثل عکاسی، مثل چایخونه. یه دونه‌شو الان من براتون پیدا میکنم. اگر شما 3 تا عکاسی رو کنار هم داشته باشید متعلق به خودتون، فرض کنید که این 3 تا
متعلق به رنگ زرد هست. این یعنی یه ستای کامپلیت طبق این جدولی که میبینید، ردیف بالا، ردیف پایینش نوشته 3 و پایین کامپلیت هست. یعنی شما 50,000 تا بابت این سری مغازه عکاسی که کنار هم دارید دریافت میکنید. حالا این کنار هم بودنه اینجوری هم اوکی هست، یعنی شما الان 3 تا باز هم مجاور دارید. به هر شکلی که شما 3 تا مغازه مجاور داشته باشید، درآمد کامپلیتش رو بابت عدد 3 دریافت میکنید. و اما 3 اینکامپلیت یعنی چی؟ یعنی اینکه شما مغازه‌ای داشته باشید که ارزشش بیشتر از عدد 3 هست، یعنی 4 یا 5 یا 6 هست، ولی شما فقط 3 تاش رو کنار هم دارید. این میشه یه 3 اینکامپلیت، یعنی یه 3 ناقص. 3 تا هست ولی کامل نشده، کاملش 4 تاست یا 5 تا یا 6 تاست. بنابراین بابت این 3 اینکامپلیت شما 40,000 تا دریافت میکنید. پس این شد 50,000 و این شد 40,000. تمام این درآمدها و پولها به بازیکنها میرسه و بعد از اون این توکن راند شمار بازی، سال شمار بازی یه دونه میاد جلوتر، سال 1966. دوباره طبق همون جدول همه بازیکنها کارت میگیرن، اضافیاشو دیسکارت میکنن. البته قبل از اینکه کارت بدین اینو خوب بر بزنید. و دوباره فاز قرار دادن توکن ها، دریافت تایل های شغل، معامله کردن و دوباره درآمد اون راند رو، اون سال رو دریافت میکنید، فاز اینکام بازی. این هم به این ترتیب انجام میشه تا زمانی که آخرین سال بازی رو هم انجام بدید و برنده بازی کسی هست که بیشترین پول رو پایان سال ششم داشته باشه. برای اعلام برنده بازی یه روش جالب وجود داره. همه بازیکن‌ها یه لایک وسط قرار میدن، به این صورت شستتون رو به علامت لایک وسط قرار میدید و هم یک نفر به عنوان حالا کسی که داره اعلام برنده میکنه عدد اعلام میکنه. یه عددی از 500,000 مثلا شروع میکنه به گفتن 500,000، 550,000، 600,000، 700,000. هر زمانی که اون عددی که داره خونده میشه از دارایی شما بیشتر هست، لایکتون تبدیل به دیسلایک میشه و یکی یکی بازیکن‌ها از جریان این برنده بودن خارج میشن. بازیکنی که لایکش هنوز باقی مونده، یعنی که از همه پولدارتره و داراییش رو اعلام میکنه. اگر دوست داشتین ما هم دیگه چک میکنین پولها رو، ببینین اشتباهی نشده باشه و برنده بازی مشخص میشه. مرسی که ویدیو رو تا اینجا نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما برامون کامنت بذارین. امیدوارم تندرست باشین. خدا نگهدار.